این مدل رو ببین، درز وسط پشت نداره ولی گودی کمرش کامل روی بدن خوابیده. بریم ببینیم چطوری این اتفاق افتاد. ناصر مقدمجو. حذف درز وسط پشت یه معضلیه که ما خیاطا خیلی باش درگیریم. یعنی میگیم که چطوری درز وسط پشت نداشته باشیم، مثل این تصویر که حدود 10 سال پیش خودم دوختمش. درز وسط پشت نداره ولی گودی کمر و 5 ستون فقرات روش رعایت شده. چطوری این اتفاق میفته؟ ما میتونیم با یک سری فرایندها در قسمت‌های مختلف الگوسازی درزهای 100 سانتی رو تبدیلش بکنیم به 20 سانت، 30 سانت، 15 سانت. راحت میتونیم این کارا رو انجام بدیم. یه نمونهش تو همین درز وسط پشته. بریم ببینیم که چه اتفاقی میفته. الان تو این الگو من درز وسط پشت دارم ولی گودی کمر هم دارم. خیلی از متدها میان برای اینکه این گودی کمر رو رفع کنن ولی درز وسط پشت نداشته باشن، موقع برش روی دلای بسته میذارن الگو رو، بعد پارچه رو میکشن کنار و این گودی رو به وجود میارن که این تکنیک کاملا اشتباهه و ما باید این فرایند رو تکنیکی تو مرحله الگوسازی رفعش بکنیم. دقت کن تا آخر این برنامه رو، چون نکات خیلی جالبی میخوام بهت بگم. ما برای این که این کار رو انجام بدیم باید در واقع انتقال درز بدیم. حالا شما تو هر متدی که هستی فرقی نمیکنه، میتونی این کار رو انجام بدی، ولی هنرجوهای خود من وقتی میخوان این کار رو انجام بدن، چون تو الگوهای من ما درز وسط پشتمون صاف نیست، کاملا انحنا داریم، باستن داریم، بالای گودی باستن کوچیک داریم، گودی کمر داریم، گرده داریم. تمام این عضلات تو درز وسط پشت الگوسازی من، یعنی متد مقدمجو، رعایت شده. به خاطر همین یه مقدار فرق داریم با متدهای دیگه. 1 سانت از اینجا میرم تو، 1 سانت از اینجا که درز وسط پشت رو حذف کنم، یعنی 1 سانت جای درزمو برمیدارم. اگر متد شما حق درز نداره الگوهاتون که دیگه مشکلی نداری. هنرجوهای خود من دقت بکنن، وقتی شما این درز رو از اینجا بر میدارید، اینجا 1 سانتید، اینجا 1 سانتید، ولی اینجا 1 سانت و نیم الی 2 سانتید. اینجا هم همینطور 1 سانت نیستید، 1 سانت و 2 میلید. ولی در متدهای دیگه مثل مولر گرلاوین، چون عضلات گرده پشت و قسمت‌های دیگر رو ندارن، این اتفاق براشون نمیفته. حالا این اضافه رو شما میایین داخل وسط الگو جبران میکنید که در کلاس 6 و 7 بهتون توضیح داده شده. وقتی این درز رو حذف کردیم قیچیش میکنیم. بعد از اینکه قیچی کردیم و درز وسط پشت رو برداشتیم، میایم اینجا تکلیف رو مشخص میکنیم. میگیم مثلا یه برش میخوایم بذاریم اینجا، یا 2 تا برش، یا 3 تا برش، هیچ فرقی نمیکنه. موضوع اون یه دونه است. یعنی تمام این درز 100 سانتی قراره بره داخل یکی از این درزها. مثل تصویری که دیدید برای من 2 تا درز داشت. من 2 درزه انجام میدم که کار سخت‌تر بشه براتون، موضوع باز بشه. مثلا میام از خط کمر به بالا یه کمر 6 سانتی میذارم، که بهتون بگم پنس عمود رو هم چطوری میخوام اینجا اعمال بکنم. این رو قیچی میکنم، خب این رو هم قیچی میکنم. منتها قبل از اینکه اینا رو قیچی کنی یادت نره که خطوط موازنت رو بزنی. مثلا میگی این چرت درز بغله، این چرت برای بالاست.
که بالا پایین و چپ و راست کمر رو بعداً گم نکنی، هم موقع الگو سازی هم موقع دوختش. میتونی مثلا بگی اینجا هم درز بغله که یه موقع این ور با این ور اشتباه نگیری. این چرت‌ها رو همه رو من داخل کلاس 14 کلاس 16 و کلاس مثل 17 اینا رو همه رو توضیح دادم. حالا میام این رو کپی میکنم و قرینش هم رسم میکنم و وسط پشت پایین کمر کامل میشه که حالا من تموم شدهش رو براتون میذارم. حق درز بالا رو هم اضافه میکنم. این قسمت رو هم همینطور من این یه دونه رو براتون رسم کنم که ببینید دقیقا پایینم مثل بالا میشه. خب دقت کردید چی شد؟ الان من الگوی بالای پشت رو کپی کردم، برگردوندم و کاملش کردم. اینم یکسان حق درزش و بعد از اینکه این الگو رفت رو پارچه، حالا شما میتونی این رو به صورت ساسون بدوزی، میتونی انتقال بدی داخل برش عصایید یا اینکه حذفش کنی از درز بغل کمش بکنی. این از این. ولی دقت کن کمر شما خط کج شد، این کجیه باید بمونه. این کجیه وقتی میره روی بدن چون میشینه تو گودی کمر این خود به خود صاف میشه. این نکته رو خیلی دقت کن. برای این قسمت هم همینطور. حالا برای این قسمت من میام چیکار میکنم؟ این برش رو حذف میکنم. این ساسون رو من قیچی میکنم، دقت کن، میبندمش، یعنی تو الگو میبندم این یکیو، چون دیگه نباید اینجا من درزی داشته باشم. این چرت شد درز بغل، این چرت شد بالا، درست شد. اینجا هم میشه وسط پشت. پس اینو برعکس میکنم، اینو رسمش میکنم. دقت کردی چی شد؟ من اینو کپی کردم، این چرترم میزنم اینجا که یعنی این بالای کمرمه، بالا به پایین اشتباه گرفته نشه. این موقع دوختن اینو برعکس ندوزم به این قسمت بالایی. خب میبینی این کمر هم هلال شد. دقیقا این هلال میره تو این هلال میشینه و این برعکس میشه. حالا اگه من اینو کپی کنم، خب این درزش این شکلی میشه، یعنی زاویهش میاد به سمت پایین و این شکلی میشه. میبینی؟ ببین من خطکش بذارم قشنگ میبینینش. یه زاویه خالی داره. این زاویه خالی با این زاویه خالی وقتی دوخته میشن اینجوری میرن تو دل همدیگه، میشینن تو گودی کمر. اینها مواردی هستش که چون شما تا حالا ممکنه اجرا نکرده باشی نسبت به اجراش ترس داری، میگی نکنه این کجی ها این زاویه ها ما رو به مشکل بندازن. دقیقاً وقتی شما درز 100 سانتی وسط پشت رو حذف میکنی و میاری تو درز کمر، این زاویه ها برات به وجود میاد و همین زاویه ها باعث میشه که لباس روی بدن شما بشینه و گودی کمر حفظ بشه. دیدی چقدر ساده بود؟ در واقع به این کار میگن انتقال درز، نمیگن حذف درز. برای اینکه شما بتونی بدون اینکه هیچ درزی داخل الگوی پشتت داشته باشی و درز وسط پشت رو حذف بکنی، هیچ متدی براش جوابی نداره، ولی متد مقدمجو براش یه تکنیک خیلی خوب داره. پس این رو اینجا تاکید میکنم، هنرجوی خود من دقت کنید، این الگوی شماره 2 پشت من نبود. حتما اون الگو رو که در هیچ کلاسی آموزش ندادم تا حالا، یعنی تنها نکته‌ایه که داخل هیچ کدوم از کلاس‌های من نیستش، حتما در یک همایش الگوی پشت شماره 2 آموزش میدم بهتون. برام کامنت بذار و
2 تا درز دیگه برام بنویس که تونستی انتقالش بدی و کوچیکش کنی.